میدونید هر دستور استراکچرال ممبری یه دونه پلین داره، یه اسکچ داره که این اسکچ سطح مقطعه. بر اساس این اسکچ و چیزی که شما ترسیم کردید به عنوان وایر فریم و تو این دستور یه بخشایش رو انتخاب میکنید، میاد رو اون بخشایی که انتخاب کردید بادی ایجاد میکنه. این اسکچ هم مثل هر اسکچ دیگه ای تو سالید میشه تغییرش داد. میرم داخلش، یه سری اندازه اینجا وجود داره که به سادگی میشه این اندازه ها رو تغییر داد. فقط کافیه که دبل کلیک بکنید، هر عددی که دوست دارید بهش وارد بکنید. مثلا اینو میکنم 50، اینو عوض میکنمش مثلا 10، ضخامتش رو عوض میکنم مثلا 7، این فیلتش رو هم طبیعتا باید عوض بکنم 7. اصلا کلا یه مقطع جدید شد. ازش که خارج بشید میبینید که این هندسه کاملا آپدیت شد. منتها اسم اینجا تغییری نکرده، همون 35. اینجا ولی آپدیت شد 50-57. یه دونه کات لیست اگه از اینجا بگیرید میبینید که دیسکریپشنش همچنان همون 35 اما بقیه قسمت ها تغییر کرده. ممکنه کات لیستی که تو در واقع فاز نقشه میگیرید دیتاش 50 باشه، ممکنه 35 باشه. حتما چک کنید براتون مشکل به وجود نیاد، مخصوصا توی جدولای بی او ام یا کات لیست. حتما حواستون به این نکته باشه. من طبیعتا وقتی همچین تغییری دادم، این تغییر فقط مربوط به اسکچ این دستور بود. یعنی من یه بار دیگه تو همین پارت بخوام برم اینو ایجاد بکنم 50/50 وجود نداره. پس این تغییر یه تغییر خیلی لوکاله، فقط یک بار، فقط توی یک دستور، فقط توی یک پارت. پس این کار یه کار دائمی نیست و به خاطر همین اتفاقی هم که تو دیتای سورس نرم افزار میفته کار درستی اصولا نیستش. سعی بکنید که این کار رو نکنید. حالت دیگه این بود که بخوایم اصلا یه نوع دیگه مقطع داشته باشیم. ما با همین روش هم میتونیم یه نوع دیگه مقطع داشته باشیم. این کار از اساس غلطه، فقط انجام میدم که ببینید شدنی هست. بعداً بهتون یاد میدم که چجوری میتونید مقطع اضافه بکنید. برمیگردم تو اسکچ این. میخوام تبدیلش کنم به نبشه بال نامساوی. فقط کافیه یه دونه قید مساوی که بین این دو تا ضلع وجود داره رو پاک بکنم. این الان واسه خودش میتونه تغییر بکنه. میام این رو تغییرش میدم مثلا به 35، یعنی نبشه 50/35. ازش که خارج بشم میبینید که این کاملا اینجا آپدیت شد. دیگه نه این میفهمه اطلاعات و نه این میفهمه اطلاعات. یعنی کلا تو تیبل ها هر چی بهتون میده اشتباهه. حواستون باشه این کار از اساس غلطه، به هیچ وجه همچین کاری انجام ندید. چه تغییری رو ما اصولا میریم تو اسکچ پارت انجام میدیم؟ تغییر لوکیت پروفایل. یعنی چی؟ یعنی من اینجا یه مقطع دارم، طبیعتا میدونید که اگر از آپشن لوکیت استفاده بکنم میتونم تعیین بکنم که روی یه دونه از این نقاط قرار بگیره، مثلا روی این قرار بگیره یا اینکه بیاد روی این کنج قرار بگیره. نتیجه میشه یه همچین شکلی. حالا من یه موقع هست که استثناً میخوام یه جایی لوکیت کنم که پوینت نداره. من میتونم به سادگی برم تو این اسکچ ادیتش بکنم، هر جایی که دلم میخواد پوینت بذارم، هر چند تا که دلم میخواد پوینت بذارم، اصلا محدودیتی نداره. این تغییر چون نه سایز رو عوض میکنه نه ریلیشن ها رو به هم میریزه، اشکالی نداره. جای نیاز داشتید میتونید از این قابلیت استفاده کنید. حالا اگر بیام اینجا این پوینت ها اضافه شدن، لوکیت رو که بزنم اصلا میتونم از اینا استفاده کنم، هیچ محدودیتی دیگه وجود نداره. این تنها حالت معقولیه که ما میریم تو اسکچ دستور استراکچرال ممبر تغییر ایجاد میکنیم که طبیعتا هم میدونید این تغییر دائمی نیست. یعنی تو همین یه دونه ایجاد شده، یه دونه نقش دیگه درست کنید همچین پوینتی توش وجود نداره. با توجه به چیزی که الان دیدید، هر نوع تغییری تو هر نوع مقطعی که بخواید میتونید انجام بدید با علم به این که این کار اشتباهه. مثلا من میام یه دونه پایپ انتخاب میکنم.